داستان‌های برگرفته‌اش از کتاب مقدس. خدا موسی را انتخاب کرد. بعد شایی که یوسف مرد، آیگرد سیاد به مصر تها ماندند. آوان گویتی زاگان به زندگی در مصر ادامه اش داد و توی قوم شاوان به وجود یاد که آوانی ناما اسرائیلی هشتند. بعد 600 سالا اسرائیلی کم باز پر جمعیت بود. نوکن نسل دیگه یوسف و آیی کارانا که پکمک که کرتن پریشان کرتد به یادش نیاورد. آوان شه اسرائیلیان ترستش. پریشه که آوانی تعداد باز بودد. بنا پریشی فرعونی که برای دوران تا حکومت کرد شه اسرائیلیان به عنوان برده په مصریان استفاده کرد. مصریان اسرائیلیان مجبورش کرد که عمارت و ساختمان و حتی جدیدین شهری جور کنند. سختی این کار آوانی وضعیت دشوار کردد، اما خدا به آوان برکت دادد. اسرائیلی کومه نسل رویش پرویش گشته را بود. فرعون دیست که اسرائیلی کومه نسل رویش پرویش گشته را بید، به وقتی افراد دستور داد که گرد نوزادانه که بچه کتند به رود نیل تا پرینند تا غرق بیند. جنین زاگی شخبیله لاوی بچکی به دنیا یاورد. و آیی همسر تا مدتی توانتش بچک شمسری یعنی چمانی دیما چیردهند. وقتی که دیگه آوان نتوانتش زاگا گشتر شایی چیردهند، آیی را در شناوری سبدی که جویرش کرتد به نیزارنی کنار به رود نیل هاشی و هشتش تا آیی کشته بوتن دیما را گرند. زاگه توی انگار شدور مراقبت تکو که زاگه سرنوشت جوانه بید. فرعونی جنک سبد را دیست و آیی تها سل کرد. وقتی که زاگا را دیست، آیی را به فرزندی قبول کرد و اصلا نزاند که زاگه ماسا به عنوان زاگه پرستار انتخاب کردد. وقتی که زاگ توتر بود و دیگه نیازی به شیرا نداشت، آیی را به فرعونی جنک کد داد و فرعونی جنک آیی ناما موسی هشت. یک روز وقتی موسی توه بودد، یک مصری را دیست که یکش عبرانی یعنی بردگنه دارید جند. موسی تلاش کرد که عبرانی نجات دهد. وقتی دیست که کسی آیی را نگندید، مصری کشت و آیی را دفن کرد. غافل ششی که یک نفر آیی را دیست. زمانی که فرعون یه موضوع را زاند، نورتت موسی را پر یک کاری که کرتد کشید. اما موسی شمصر به طرف سرزمین مدیان که گیاوانت جست تا فرعونانی سربازانی دستا در امان بید. موسی در سرزمین دور شمصر را به شوانگی مشغول بود. برادن گس کرد و خداوند برای 2 بچک داد. یک روز هنگامی که موسی به وقتی رمگ مراقبت دیست که جری شعاچش شعله برند، ولی نسوچید. پس نزدیک شد تا آیی علت تبزاند. وقتی به شعله ور این جره نزدیک بود، خدایی تبار شجره وسط ندا داد. وقتی کوشان شوتی پادا در بیار چون تب مقدسی مکانه وشتاتگه. خدا فرمایش کرد من وقتی بندگانی رنج و مصیبت به مصر تها دیستون. من ترا به فرعونی نزده دیم دین تامنی کوماش مصر تها درکنه. من کنعانی سرزمین براوان دین، سرزمینی که آیی وعده را به ابراهیم، اسحاق و یعقوب داتتون. موسی گوشت اگر مصریان پرستش چه کسی ترا دیم داته من چه بگوشین؟ خدا گوشت هستم آنکه هستم. نه به شما نزده دیم داته. یمنی جاودانه نام است. موسی نلوتد که برد، بنا پریشی خدا موسی براسا یعنی هارون برایی دیم داد. خدا به موسی و هارون گوشت که فرعونی دلا سخت کنین. داستانی برگرفته کتاب مقدس، کتاب خروج فصل 1-4.